خب اجازه بدید ویدیو این بار رو راجع به وسایلی که بهمون کمک میکنه توی خونه بتونیم نون درست کنیم بذاریم. اگر تا به حال کانال یوتیوب زندگی در کانادا رو سابسکرایب نکردید حتما این کار رو بکنید، چون قراره که همه این کارا رو با هم دیگه تجربه یاد بگیریم. درست کردن خمیر و انواع و شیرینی. من هم مثل شما کلاس نرفتم و همه اینا رو دارم همینطور توی خونه درست میکنم. به هر حال رسیپی هایی که پیدا میکنم و چندین بار درست میکنم، بعد میفهمم که باید کمی تغییر بدم یا نه که خیلی خوب در بیاد، اون وقت اونا رو با شما شیر میکنم. خب حالا باورتون میشه یا نه، ولی مهمترین وسیله‌ای که احتیاج دارید برای پختن نون این هست: کاردک، اسکریپر. یعنی شما اگر هر چیز دیگه یا نداشته باشید اینو باید حتما داشته باشید. شما خمیرتون هم حتی میتونید با دست هم بزنید. و تخته اینجا هم دارم که روی این خمیرم رو باز میکنم، بهش میگن دو بورد. اگر اینجا هستید و میخواید از طریق آمازون بخرید، من این رو از روی آمازون خریدم. لینکش رو براتون میذارم که اگر مایل هستید اینجا هستید بتونید تهیه بکنید. اینا رو هم بهش میگن بنتن. همه اینها دستساز هستن و از نی درست شدن، یعنی طبیعی هن. خب من سایزهای مختلفش رو اینجا دارم برای اینکه اگر سایزهای مختلف بخوام نون درست بکنم و اینها. ولی اگر دسترسی به اینها نداشتید هیچ مشکلی نیست، شما اینا رو میتونید توی کاسه درست بکنید و توش یک پارچه بذارید و روی اون رو کاملا آرت پاشی کنید و خمیرتون رو توش بذارید. یه ویدیو کوتاه گذاشته بودم، خیلیاتون دوست داشتید که میکسر رو ببینید. میکسر خیلی خیلی ساده کار میکنه و مخصوص نون هست، اصلا برای نون درست شده. یه میکسری هست که ساخت سوئد هست، اسمش اسیستنت هست ولی برندش انکارستروم بهش میگن، اسیستنت اوریجینال. نمیدونم در ایران قابل دسترسی هست یا نه. در اینجا مرکز پخشش در استان ساسکاچوان هست. چیز حدود 2 هفته ای هم طول کشید که این به دستم برسه. با مالیاتش حدود $1100 در میاد. طوری هم که کار میکنه اینه که هیچ سیستم پیچیده ای هم نداره، خیلی هم ساده است. یک ناب اینجا داره که سرعت رو کم و زیاد میکنه و یکی هم آن و آف اینجا داره که خاموش روشنش میکنه. همینطور که میبینین خود کاسه در واقع میچرخه و نه هوک درونش. اگه نگاه کرده باشید بقیه میکسرها اون هوکی که درونش هست میچرخه، در حالی که این کاسه داره میچرخه. و این آرم یا این بازویی که این وسط هست خیلی فلکسیبل هست، خیلی راحت میتونید اینو حرکتش بدید. این خیلی کار رو راحت میکنه، چون وقتی آرد توی کاسه هست و در حال چرخیدنه، مثلا اگر قسمتی از آرد اینجا هست که کامل حل نشده، خیلی راحت میتونید اینو حرکتش بدید بیارید وسط‌تر و آرد رو باهاش مخلوط بکنید یا هر ماده دیگه که اینجا هست. دهانه کاسه خیلی بزرگه، خیلی راحت آدم دستش داخل این میتونه بره و چون که هیچ مشکلی هم اینجا نیست، یعنی هیچ چیزی باعث نمیشه که خدای نکرده بخواد دستتون رو حتی زخمی بکنه. یه اسکریپر اینجا داره که این خیلی راحت میتونید هر زمانی که دوست داشته باشید درش بیارید و بذارید توش و این باعث میشه که خب خمیر که به کاسه به لبه های کاسه میچسبه، این خیلی راحت میتونه این رو جمعش بکنه. سیستمش واقعا خیلی خیلی راحته، یعنی اینقدر راحته که من فکر میکنم از با دست هم زدن هم راحت تر باشه. یک وسیله دیگه ای هم که باهاش میاد این هوک هست در واقع، که میگن برای خمیرایی که سفت‌تر هست میتونید استفاده کنید. من تا به حال ازش استفاده نکردم. وصل کردن، در آوردن و وصل کردن این وسیله ها هم خیلی راحته، یعنی یک همینطور که می‌بینید یه حالت پیچ مانندی اینجا داره و این باعث میشه که راحت بتونید اینو در بیارید و مثلا مدل بعدی رو اگر خواستید به داخل این بذارید و خیلی هم راحته، یعنی چیز سختی نداره اینجا که آدم بخواد بگه که این اصلا حتی احتیاج داره آدم بخواد براش کتابچه رو حتی بخونه، یعنی به همین راحتی است. و بعد از اینکه کارتونم تموم شد، فرض کنید که خمیر رو میخواید بذارید که حالا استراحت بکنه، بازم به همین راحتی تمام اینها رو میتونید در بیارید. اسکریپرش هم در میارید. یه چیز خوبی هم که داره اینجا، یک در داره که این درش میره روش میمونه که خمیرتون میتونه استراحت بکنه. یعنی به نظر من کسی که این رو طراحی کرده خیلی ساده و چی میگن بدون اینکه هیچ
تکنولوژی زیادی توش به کار ببره این کار کرده و همین باعث میشه که کار کردن باهاش رو خیلی راحت میکنه. این قسمت هم میخوام بهتون پروفه رو نشون بدم، نه اینکه نتونیم توی دمای اتاق این کار انجام بدیم، ولی نگه داشتن دمای اتاق به طور ثابت برای مدت طولانی خیلی سخته. اکثریت خمیرها به دمای بین 25 تا 27 درجه احتیاج دارن و خب خیلی مشکله که آدم بخواد دما رو کنترل بکنه. داخل اینم همینطور که میبینید خیلی ساده است، چیزی با خصوصی هم نداره توی این، فقط یه پلیت آلومینیومی توش داره که خب این باعث میشه که گرم میشه و دمای داخل این جعبه رو کنترل میکنه و تو اون دمایی که ما اون رو تنظیم میکنیم ثابت برای مدتی که میخوایم نگه میداره. از این برم خیلی راحت یه دماسنج اینجا هست براتون، ترمامتر گذاشته که دما رو میتونی کم و زیاد بکنید. قیمت این هم خیلی زیاد نیست، حدود $270. میتونید این رو مستقیم از برودن تیلر بخرید که آنلاین میتونید روی اینترنت سفارش بدید، و یا اگر در کانادا هم هستید ویلیامز سونوما این رو در مغازه ها میفروشن. وسیله بعدی هم که میخوام بهتون نشون بدم ظرفی هست که من توی این نون رو میپزم که خیلیاتونم پرسیدین توی چی میتونیم نون رو بپزیم. وسیله رو که من دارم ازش استفاده میکنم یک ظرف چدنی دیگه است که این مخصوص همین پختن نون درست شده، بهش میگن چالنجر، یعنی برندش اسمش چالنجر هست. یه برند آمریکایی هست و این رو باید از آمریکا بخرید، متاسفانه اینجا قابل دسترسی نیست، باید از خود شرکت چالنجر این رو سفارش بدید. حالا فعلا در حال حاضر حداقل در کانادا مرکز پخش اصلا نداره، خیلی هم سنگینه. قیمت این ظرف هم حدود $600 هست که شامل هزینه مالیات و حمل و نقلش میشه. خب اینم یه قابلمه چدنی خیلی معمولی هست که من از اینم برای پختن نون استفاده میکنم. یعنی شده که مثلا 2 تا لوف نون داشته باشم، یکیشو توی این میذارم و یکیش هم توی این یکی میذارم. با داشتن این وسایل هم شما هنوز میتونید نونتون رو درست بکنید، فقط باید کمی بیشتر روش کار بکنید. در نهایت این که من حدود 1 سالی هست که در حال پختن نون هستم و به صورت تجربی هم دارم این کار رو انجام میدم و همینطور خیلی آروم آروم شروع کردم به خرید وسایلی که فکر میکردم که به مرور احتیاج دارم، یعنی نرفتم که همه اینا رو با هم بخرم. به هر حال امیدوار هستم که این ویدیو کمکی باشه برای تمام کسانی که تازه وارد هستن و تازه میخوان وارد درست کردن نون و اینها بشن و به دردتون بخوره. اگر تا به حال کانال یوتیوب زندگی در کانادا رو سابسکرایب نکردید امیدوارم که الان این کار رو انجام بدید، چون میتونیم با هم کلی خمیرهای تازه و نونهای تازه رو تجربه کنیم.